نکته خیلی مهم رو بهتون همینجا یادآوری بکنم. از الگوی بدون پنس استفاده شده. اگه به دنبال مانتوهای شیک و جذاب برای مهمونی یا استایل تابستونتون هستین، امروز الگوسازی 2 مدل مانتو رو بهتون آموزش میدم که این دوتا مانتو دقیقاً همونهایی هستن که میخواستین. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن آموزش الگوسازی این 2 مدل مانتو تا انتها همراه من باشید. قبل از اینکه بخوایم مدل اول رو الگوسازی کنیم، تحلیل الگویش رو با همدیگه انجام میدیم. همونجور که توی مدل میبینین، الگویی که برای این تونیک استفاده شده الگوی بدون پنسه، چون ما هیچ پنس و برشی به جز این برش افقی روی لباسمون نمیبینیم. این مدل رنگ روشنش واضح‌تره و بهتر میتونید متوجه بشین. ببینین هیچ پنس و برشی ما در قسمت بالای لباسمون نداریم، پس متوجه میشیم که از الگوی بدون پنس توی این مدل استفاده شده. تنها برشی که داره برش افقیه که در ادامه نحوه الگوسازی این مدل برش رو هم بهتون میگم. بلندی این مدل میتونه تا حدودای 10 الی 15 سانتی متر زیر خط باسن و یا اینکه مثل این مدل حدود 4-5 سانتی متر بالای خط زانو باشه. این برش رو شما میتونین حدودای خط سینه داشته باشین مثل این لباس، یا اینکه مثل این یکی مدل حدودای خط کمرتون برش رو داشته باشین. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه و بسته به اندام شما داره. این مدل برش که نزدیکای خط سینه است، یک مقدار قسمت بالا تنه رو پرتر و بزرگتر نشون میده. خب بریم برای الگو سازیش. همونطور که توی مدل ها دیدین، الگوی اساس این تونیک ها الگوی بدون پنسه. شما میتونید از هر الگوی بدون پنس یا الگوهای آماده‌ای که دارین استفاده کنین، یا اگر دوست داشتین از الگوی بدون پنسی که من توی کانال منتشر کردم و لینکش رو پایین براتون قرار میدم که تنخور بسیار زیبایی داره استفاده بکنید. برش افقی که روی این مدل ها داشتیم، همونطور که دیدین توی یک مدل از خط سینه به پایین بود، توی یک مدل بین خط سینه و خط کمر بود و یا حتی میتونه روی خود خط کمر باشه. بهتون توصیه میکنم اگر که نمیخواین شما رو این لباس زیاد چاق نشون بده، برشتون رو روی خط سینه نداشته باشین، چون برش روی خط سینه معمولا مناسب لباسهای بارداری یا افرادیه که شکم برجسته‌ای دارن و میخوان این شکم رو با اون چین‌ها پوشش بدن. پس بین روی خط کمر یا فاصله خط سینه و خط کمرتون رو یا به 3 قسمت تقسیم بکنید، 1/3 بالاییش رو علامت بزنید، یا به 2 قسمت تقسیم بکنید و خط 1/2 رو به عنوان خط برشتون مشخص بکنید. من اینجا فاصله خط سینه تا خط کمر رو نصف میکنم و این قسمت میشه خط برش من. قد لباس رو هر چقدر که خواستین بنا به سلیقه خودتون میتونین امتداد بدین، یا میتونه پایینتر از خط زانوتون بالای خط زانوتون باشه، یا میتونه پایینتر از خط باسنتون باشه که این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. پس این خط قرمز رنگ باید به عنوان خط کمر برش بخوره. یه نکته خیلی مهمی رو که باید بهش توجه بکنیم اینه که ما خط‌هایی که افقی هستن روی بدنمون هستن خط‌های صافی نیستن. مثلا خط کمر ما به صورت یک خط صاف نیست، حالت یک مقدار انحنا دارن. ولی اگر ما بیایم این خط رو روی الگومون به صورت یک خط صاف برش بزنیم و همون خط صاف رو روی پارچمون بندازیم و برش بزنیم، گوشه‌های لباسمون به سمت پایین کشیدگی پیدا میکنه و به اصطلاح لقی داره. پس من باید این لقی رو باید از برش‌های افقی لباسم بگیرم. پس کاری که میکنم اینه که از اینجا به اندازه 1 الی 1.5 سانت بالا میرم و به این صورت این رو من برش میزنم و این قسمت دور ریز میشه. ببینین این قسمت نباید خیلی هلال باشه، یه هلال ملایم نزدیک به خط صاف باشه. پس در تمام برش هایی که شما تو محدوده خط سینه تا خط باسن میزنید، این لقی رو لحاظ بکنید و این لقی رو بگیرید. خب الگو از این قسمت برش خورده میشه، قسمت بالا از قسمت پایین جدا میشه. یه نکته خیلی مهم رو بهتون همینجا یادآوری بکنم. ببینین این لباس چون جلو بسته است باید در قسمت پشت زیپ مخفی بخوره. حالا برای آزادی که شما به این لباس به دور کمر این لباس میدین بسته داره به اون بلندی زیپی که میخواین پشت کمر لباستون استفاده کنید. اگر میخواین زیپی که برای پشت لباستون استفاده بکنین تا پایین باشه، مثلا زیپی باشه که تا حدودای خط باسنتون بیاد، شما میتونین تکه بالا رو اینجا میشه جلوی شماره 1
میتونین آزادی جلوی شماره 1 یعنی این قسمت رو شما یه مقدار جذب بگیرید. مثلا با فاصله 1 الی 1.5 سانتی متر فقط بیشتر آزادی ندین که یک مقدار کمر این لباس شما جذب باشه. ببینید دقیقاً مثل این مدل یک مقدار کمرش اینجا انحناها رو اگر ببینید یک مقدار کمرش حالت جذب داره. اما اگر زیپی که استفاده میکنین زیپی باشه که فقط حدودای مثلا 20 سانتی متر 30 سانتی متر بالای لباستون رو پوشش بده و دیگه به این قسمت کمر و این قسمتی که الان ما میخوایم از اینجا به بعد چین ها رو اضافه بکنیم، از این برش به بعد میخوایم چین ها رو اضافه کنیم، زیپتون تا برشتون نمیاد، شما باید آزادی این قسمت رو بیشتر بکنین، چون اگر آزادیش رو بیشتر نکنین اصلا لباس از تن شما عبور نمیکنه. پس حواستون به این نکته آزادی باشه. اگر زیپ شما برشتون رو پوشش نمیده، اینجا قبل از اینکه بخواین اصلا این برش رو شما ایجاد بکنین، همون ابتدای کار که دارین الگوی اولیتون رو میکشین، آزادی بیشتری به این قسمت بدین و این قسمت کیپ اندامتون نباشه. ولی اگر که زیپ توی قسمت برش اومد و پایین تر از برش بود، اون دیگه مسئله نداره و میتونین که هر چقدر که خواستین آزادی این قسمت برشتون رو، دور کمر برشتون رو اندازه بگیرید. خب حالا میایم سراغ اضافه کردن اون قسمتی که باید چین داده بشه. اگر میخواین که چینی که به دور کمرتون میدین، اون تکه چیندارتون چینهای خیلی زیادی داشته باشه، این قسمت رو اندازه میزنین، این خط قرمز رنگ رو از اینجا تا اینجا رو اندازه میزنید، هر چقدر که بود همون مقدار رو از این قسمت بیرون میرید. پس همون مقدار رو بیرون رفتن، یعنی الان این فاصله و این فاصله با هم دیگه یکسانه. اما اگر نخواستین که چین ها زیاد باشه یا متراژ پارچتون اجازه این کار رو بهتون نمیداد، حدوداً 20 الی 30 سانتی متر خارج بشید و یا اینکه 1/2 این مقدار، نصف این مقدار رو خارج بشین. ولی خب دیگه اون موقع چین های کمتری دارین و لباستون چین کمی داره. هر چقدر اینجا خارج شدین، از پایین کارتون هم به همون مقدار باید خارج بشین و این دوتا قسمت رو به هم دیگه وصل بکنین. حالا به این خط توجه بکنین. این خط به صورت یک خط صاف معمولاً در نمیاد، اما بستگی داره به اینکه سایز شما چه سایزی باشه و اینکه این برش رو کجا شما بزنین. ممکنه این خط صاف در بیاد. اگر این خط صاف در اومد، دامن لباس شما پایینش به صورت خمره‌ای در میاد، حالت جمع شدگی و یا توی تن شبیه قارچی در میاد. اما اگر که دوست دارین پایین لباس شما حالت فون داشته باشه، مثل این مدل، وقتی لباس رو باز میکنین حالت دامنی و فون داشته باشه، اگر که این خط به صورت خط صاف بود یا احساس کردین انحنای این خط یک مقدار کمه، میتونین یک عوضمان کوچیک این قسمت پایین دامنتون بدین به اندازه 2.5 الی 3 سانتی متر. دیگه بیشتر از 3 سانتی متر سعی کنین این مقدار نباشه. به اندازه 2.5 الی 3 سانتی متر از این گوشه خارج میشید و به قسمت بالا وصل میکنین. با این کار دامن شما یک حالت فون مانندی پیدا میکنه. خب حالا چون من اینجا رو عوضمان دادم و به اصطلاح فون کردم، باید عمل فونگیری رو حتما انجام بدم، وگرنه این گوشه‌های لباس من ریزش پیدا میکنه. این خط قرمز رنگ رو علامت میزنم بدون اینکه سر متر یا خطکشم رو تغییر بدم. همون عدد رو میارم و روی خط سبز رنگ پیدا میکنم و بعد این رو به این صورت اینجا وصل میکنم. این قسمت کوچیک دور ریز میشه. همین مقدار کم اون فونگیری رو برای شما انجام میده و از ریزش پهلوهای لباس شما جلوگیری میکنه. این قسمت ها برش خورده میشه و قسمت جلوی الگوی ما آماده است. خب این از الگوی جلوی شماره 1 و این هم از جلوی شماره 2. تمام کارهایی رو که برای الگوی قسمت جلو انجام دادیم، همین کارها رو برای قسمت پشت هم انجام میدیم و از لحاظ الگو سازی قسمت جلو و پشت با هم تفاوتی ندارن. الگوی آستین هم یک الگوی آستین معمولیه که متناسب باشه با الگوی بالاتنه اولیتون. شما اگر که دوست داشتین مثل مدل میتونید پهنای مچیش رو یک مقدار زیادتر بگیرین و یک عوضمان به کل آستینتون بدین که آستینتون به این صورت چیندار باشه، که من در یک ویدیو به طور کامل روش عوضمان دادن الگوی آستین رو براتون توضیح دادم که لینک اون آموزش رو پایین قرار میدم که اگر خواستین
عوضمان بدین به آستینتون، از اون روش ها استفاده کنید. دوختش بسیار راحت و ساده است. شما این قسمت جلوی شماره 2 رو طبق روشی که توی دامن ساحلی، دامن چیندار ساحلی بهتون آموزش دادم چینکش میکنید و به جلوی شماره 1 وصل میکنید. قسمت جلوی شماره 1 روی دلای بسته پارچه میفته، جلوی شماره 2 هم روی دلای بسته پارچه میفته، ولی قسمت پشت رو باید روی دلای باز پارچه بندازین، چون قرار در قسمت پشت شما زیپ مخفی بدوزین که دوخت زیپ مخفی رو هم آموزشش رو قبلا توی کانال گذاشتم. لینک اون آموزش رو هم پایین براتون قرار میدم. پس به نکته زیپ خیلی دقت کنید که اگر که این قسمت کمریتون، این قسمت برشتون آزادی زیادی نداره و تقریبا کیپ با اندامتون، شما باید طول زیپی که استفاده میکنید به قدری باشه که این برش رو پوشش بده و حدوداً مثلا 10 الی 12 سانتی متر پایینتر از برشتون هم بیاد. موقعی که میخواین الگو رو روی پارچه بندازین، میتونین قسمت CF رو، قسمت مرکزی جلو رو روی دلای باز پارچه و قسمت مرکزی پشت CB رو روی دلای بسته پارچه بندازین. در این حالت لباس شما جلو باز میشه که میتونین جلوی لباستون قزن و یا دکمه بدوزین. اگر که تا اینجای آموزش رو با من همراه بودین و الگوسازی این مدل مانتو رو دوست داشتین، خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت کنین. اگر که کانال رو تا حالا سابسکرایب نکردین، دکمه سابسکرایب رو بزنید که به آموزش‌های کانال خیلی راحت‌تر و سریع‌تر دسترسی پیدا کنین. در ادامه مانتوی مدل دوم رو با همدیگه الگوسازیش رو انجام میدیم. دومین مدل رو با همدیگه تحلیل الگویش رو انجام میدیم. ببینین این مدل باز شبیه مدل اول از الگوی بدون پنس استفاده شده و آزادی نسبتاً زیادی داره، چون زیر دست لباس رو ببینید یه حالت کیمونو داره. یه مقدار که بیشتر دقت بکنیم اینجا برش آستین رو میبینید. پس با توجه به این برش حلقه آستین و این حالت کیمونو مانندی که زیر دست داره، متوجه میشیم که از الگوی سرشانه افتاده‌ای استفاده کرده که طبق روش اولی که آموزش دادم خط آستینتون حالت خط صاف داره. ببینید همونجور که توی تصویر هم میبینید خط آستین اینجا حالت صاف داره. برشی که در قسمت جلو ایجاد شده تا حدودای خط سینه، نهایتاً 4-5 سانتی متر پایین‌تر از خط سینه است و چین‌هایی در این قسمت داده شده که این چین‌ها به خاطر عوضمان‌هایی که در ادامه بهتون میگم این عوضمان‌ها رو چطوری میدیم. خب آستین رو شما میتونید یک مقدار گشادتر طراحی کنید و در نهایت با یک کمربند آستین رو به این صورت دور دستتون ببندین که حالت تزئینی و نما هم داشته باشه. قد این لباس هم حدودای خط زانوه، میتونه حالا بلندتر و یا کوتاهتر هم باشه. اضافات روی همگرد نداره چون لبه های لباس کاملا کنار همدیگه قرار گرفتن و نیازی به دادن فضای دکمه و جا دکمه نداریم. خب همونطور که توی مدل دیدین الگوی ما آستین سرشانه افتاده است که طبق روش اول گفتم این رو الگو سازی میکنیم. لینک آموزش پایین براتون قرار داره. آزادی که به این لباس میدین یک آزادی حدوداً 2.5 الی 3 سانتی متر آزادی مناسبیه، چون ما میخوایم اینجا هم عوضمان بدیم. خیلی زیاد اگر بخوایم آزادش کنیم ممکنه که لباس یک مقدار سنگین بشه، مخصوصا اگر از پارچه‌ای استفاده میکنین که گرم بالایی دارن. خب حالا باید بیایم قسمت جلوی یقه رو طراحیش رو انجام بدیم. از گوشه گردن اگر که دوست داشتین میتونین گوشه گردن رو به اندازه 1 سانتی متر باز بکنید، از اینجا 1 سانتی متر داخل بشین، گوشه گردنتون رو بازتر بکنین که خیلی یقتون به گردنتون نچسبه. از اون قسمتی که باز کردین تا خط سینه یا حدود 4-5 سانتی متر پایین تر از خط سینه یک خط صاف میکشیم و این قسمت رو جدا میکنیم. پس اینجا برش خورده میشه و این قسمت میشه تکه جلوی لباس ما. چون داریم از الگوی بدون پنس استفاده میکنیم و این لباس هم لباس جلو بازه، ما احتیاج به گرفتن لقه های زیادی روی لباسمون نداریم. اصولاً الگوهای بدون پنس چون برای لباس های آزاد هستن نیاز به لقی ندارن، مگر اینکه شما الگوی بدون پنسی که استفاده میکنین یک الگویی باشه که شما تنخورش رو دیدین و دیدین که مثلا نیاز برای حلقه گردنتون لقی بگیرید. ولی این رو توجه کنین، الگوی اصولی و درسته که نیازی به گرفتن لقه های زیادی نداره. شما توجه کنین توی الگوهایی که بر اساس مولر کشیده میشن، ما لقه های زیادی
از لباسمون نمیگیریم و من اصلا اصولا روی الگوهای خودم هیچ گونه لقی رو نمیگیرم، چون انقدر اون الگوها اصولی و دقیق طراحی شدن که نیازی ندارن که اون الگوی اولیه لقیش گرفته بشه، مگر اینکه بخوام یک برش مثلا عصایی داشته باشم یا یک یقه انگلیسی داشته باشم که یقه رو خیلی باز کردم، اون موقع یک لقی خیلی کوچیک از اون قسمت میگیرم. اگر که میخواین از لقی گرفتن ها راحت بشین، الگوی اولیه‌ای که میکشین رو الگوی درست و اساسی بکشین. این مدل الگوی بالاتنه بدون پنسی که من آموزشش رو توی کانال گذاشتم، یک مدل برای سایزهای پایین‌تره و یک مدل برای سایزهای بالاتره. هر دو چون بر اساس متد مولر طراحی شدن، لقی شما نیاز ندارین بگیرین و از در واقع دردسرهای لقی گرفتن راحت میشین. توصیه میکنم اون الگو رو یک بار امتحان کنین و متوجه تفاوت تنخورش با الگوهای دیگه بشین. خب حالا پس من اینجا دیگه لقی نمیگیرم چون الگوی من احتیاج به لقی گرفتن نداره. این قسمت جدا میشه و به عنوان تکه جلوی شماره 1 کنار گذاشته میشه. خب حالا میام سراغ تکه جلوی شماره 2. تکه جلوی شماره 2 توی این قسمت یک حالتهای چین داشت که این چین ها رو ما باید با عوضمان دادن روی لباسمون ایجاد بکنیم. این خطی رو که داشتم، این خط برشی رو که داشتم، میام اندازه میزنم، هر چقدر که بود این رو به 4 قسمت مساوی تقسیم میکنم، یعنی 3 تا علامت اینجا میزنم. قسمت هلال زیر دست رو، این قسمتی که حالت کیمونو مانند به لباس من میده، گودترین قسمتش رو پیدا میکنم و از این نقطه به اون علامت‌های 1/4 که زدم مشخص میکنم، وصل میکنم. حالا باید این خطوط رو برش بزنم و به این فضا عوضمان بدم. فقط حواستون باشه موقعی که دارین برش میزنین اتصالش از این نقطه قطع نشه. خب حالا زیرش رو کاغذ میچسبونم و به این فضایی که اینجا دارم من عوضمان میدم. عوضمان هایی که میدم بستگی داره این که شما بخواین این قسمت جلوی لباستون چقدر چین داشته باشه. یه نکته رو توجه کنید، موقعی که میخواین عوضمان بدین خط جلوی لباستون باید یک خط صاف باشه. ببینید یک خط صاف این گوشه من میکشم ابتدای کار، این خط جلوی لباسم رو اینجا میچسبونم که این قسمت لباسم از حالت خودش خارج نشه. خب حالا شروع میکنم به عوضمان دادن. ببینید پس این خط صافی که زدین اینجا خیلی مهمه، چون اگر نبود ممکن بود که شما این قسمت پایین رو هم بکشید به این سمت و قسمت CB لباستون، CF لباستون از اون حالت طبیعی خودش خارج میشد. ببینید به این صورت شروع میکنید عوضمان دادن. بستگی داره به این که شما میخواین چقدر چین بدین. حدودای 5 الی 7 سانتی متر عدد مناسبیه. من اینجا 7 سانتی متر رو علامت میزنم، چون اگر 7 سانتی متر بدین 3 تا عوضمان 7 سانتی متری داریم، میشه 21 سانت و 21 عدد خوبیه برای چین هایی که به لباستون میبین. خب از اینجا هم دوباره از این قسمت، از اینجا هم دوباره 7 سانت علامت میزنم. تکه دوم رو اینجا میذارم و برای بعدی هم همینطور 7 سانت علامت میزنم. به این صورت. و بعد اضافاتش رو شما باید قیچی کنید. موقع قیچی کردن حواستون باشه. ببینید فاصله اینجا و اینجا و اینجا رو شما موقعی که میخواین قیچی کنین اول ببینید این لبه ها در نهایت باید روی همدیگه قرار بگیره به این صورت. این رو اینجا بذارید روی الگوتون. من موقتا میچسبونمش. این رو هم اینجوری
این رو هم به این صورت. انگار که مثلا هنوز عوضمانی نداریم. حالا اضافات رو قیچی میکنیم. ببینید به این صورت میشه. این برای زمانیه که شما میخواین این فضای عوضمانی که دادین رو به صورت پیلی داشته باشین. چون ببین اگر این قسمت نباشه، موقعی که این رو به صورت پیلی میدین، شما ممکنه که دوست داشته باشین اینجا پیلی مانند باشه، اینجا کم میدین. حالا اگر خواستین به صورت چین باشه، مثل مدل نخواستین پیلی مانند باشه، فقط این قسمت رو یک حالت برجسته تر صاف نیاین. ببینید به این صورت یه حالت برجسته مانندی، خط صاف نکشین. به این صورت برش بزنید. بعد که چین هاتون رو دادین، اگر که نیاز بود که خطتون رو به صورت یک خط صاف در بیارین، اون موقع آرایشش بدین. ببینید به این صورت. اگر که خواستین چین باشه، و اگر خواستین پیلی باشه، حالت اول رو اجرا بکنید. پس ببینید به این صورت چین میدین و بعد اینها که چین کش شدن، اینها در کنار همدیگه قرار میگیرن. برای قسمت پشت ما تغییراتی روی الگومون نیاز نداریم بدیم، فقط هر چقدر که اینجا آزادی دادیم به قسمت پشت هم همون مقدار آزادی رو میدیم و به همون روشی که قسمت جلو رو به الگوی آستین افتاده تبدیل کردیم، قسمت پشت رو هم الگوی آستین افتاده میکنیم. برای آستینش هم شما میتونید دم دست آستینتون رو یک مقدار عوضمان بیشتری بدین تا بتونید در نهایت دور مچتون رو به وسیله یک کمربند تزیین کنید و ببندید. خب دوختش خیلی راحته. شما فقط کافیه از این بالا شروع بکنید به 2 دور چرخ کردن، 1 دور کامل با درجه متوسط تا اینجایی که برشتون بود رو چرخ میکنید. دوباره 1 دوخت دیگه از کنارش میرین، این قسمت رو چینکش میکنید و در نهایت باید چک کنید که با این قسمت جلوی شماره که قراره به هم دیگه دوخته بشن به یک اندازه باشن. برای قسمت پشت هر چقدر که قسمت جلو رو یقش رو باز کردین، همون مقدار یقه پشت رو هم باز بکنید. خب حالا برای سجافش ببینید این لباس احتیاج به سجاف داره. خیلی راحت و معمولی مثل سایر سجاف لباس ها روی الگوی اصلیتون قبل از اینکه بخواید تمام این کارها رو انجام بدین به اندازه 6 الی 8 سانتی متر اینجا داخل میشین و از پایین هم به اندازه 6 الی 8 سانتی متر و به این صورت این خطوط رو به هم دیگه وصل میکنین و میتونید به عنوان یک سجاف یک تکه این سجاف رو به لباستون بدوزین. قسمت پشت هم که سجاف لازم داره، سجاف قسمت پشت رو هم هر چقدر از قسمت جلو روی سرشانه جلو داخل شدین، روی قسمت پشت هم داخل بشین. اینجا هر چقدر که داخل شدین اینجا هم داخل میشین روی قسمت پشت. از پایین هم به اندازه 10 الی 12 سانتی متر پایین میاید و به این صورت سجاف قسمت پشت رو طراحی میکنید. سجاف ها طراحیشون نکته خاصی نداره، خیلی راحت میتونید این تونیک رو برای تابستونتون بدوزید. در تمام طول آموزش به شما گفتم که از الگوی بدون پنس استفاده بکنید، الگوی بدون پنسی که تنخور خیلی خوبی داشته باشه. اگر که میخواین این مدل رو با استفاده از یک الگوی بدون پنس خیلی ساده و بدون نقص بدوزین، ویدیویی که در بالای تصویر قرار داره رو حتما ببینید.